چه خوش گفت آن حضرت مولوی که چنگیست این آدمی خسروی. چو خالیست زو نغمه خوش رسد، نواهای پرشور و آتش رسد. چو پر شد نیاید دمی دلنشین، که ان الصدقات للسایلین. چنین است نی نیز و سرنا و دف، تهی اشکمی بهر ایشان شرف. تهی سینه نالنده چون نای باش، درون را ز زنگار هستی تراش. ز زنگار ما و من و چون و چند، ز رنگ کم و بیش و پست و بلند. چو لا گشتی ای دوست الا تویی، بدانی که مجنون و لیلا تویی. به مجنون بگفتند کای بی نوا، دل از عشق لیلی نشویی چرا؟ در عالم نه لیلاست نیکو و بس، بسی گل بروید به باغ هوس. به پاسخ چنین گفت جانان من، بود آنکه جاریست در جان من. نه من عاشق روی لیلاستم، که دل داده خوی مولاستم. در او جلوه نور حق دیده ام، من آن نور حق را پرستیده ام. شما را نظرها به روبند و پوست، ازیرا نبینید رخسار دوست. نظرها به جام است، من جام را شکستم، که نوشم می خام را. مرا عشق باده چنان کرد مست، که آگه نیم گر پیاله شکست. اگر جام او دور باشد چه غم، مرا باده اش می رسد دم به دم. اگر روی او را نبینم چه باک، که از عشق اویم چنین شوقناک. بکرد عشق لیلای صورت گداز، ز لیلای صورت مرا بی نیاز. ولی اشتها باید و شوق و درد، که جام از می آنگه توان فخر کرد. نظر کرد سیراب در جام گل، بنوشید تشنه می حق ز دل. پس آن تشنگی آر سوی خدا، که سقا دهد آب مر تشنه را. رسد تشنه آب را جویبار، رسد تشنه وصل را روی یار. به جنت اگر تشنه جنتی، به رؤیت اگر تشنه رؤیتی. چو لا گشتی و تشنه وصل یار، ز الا اللهت پر کند شهریار.